هر وقت شما تا یه میره بخوابی همیشه بخوابی بقدم نه بقد بقد سهام و احمد اجدبار رو برجشته اول وقت امروز بریم سی شناسنامه‌مون درخواست بدیم خب یه رقم راکشو ولی خب یه روز سو وقت بگیریم خب بعد شناسنامه دیسیم یه تصمیم دارم که وقتی روزی که دوباره یه هفته برای مسافرت یه هفته روزی تماسی خود اوضاع بهتره من نظر تصمیم کسی ولی بحث پزشکی هم با حتما بریم فریزه خب؟ جشن ازدواج یه داخل دفترخونه یه سالا اگه بگذار شدن یه تازیات نه فقط ساده یه عقد ساده کنه شدن سزنیم به سهام و احمد اجدبار رو برجشت انداخت زندان اومد قطعا یه چی هسته چی سند بده نه یه اومد نه من نه داخته و میگه نه میگه پرسی ها سهام و احمد یه تو خانم سیاست حتما فقط قرارداد مورد نیاز داره اگه سهام به فرسه سهام رفیق برای قضیه دارن که الان نامش کردن نی بوده این مورد فقط باید ختم قرارداد نیست که انجام بشه
صابخونه فراسن یعنی آقا مثلا ممکنه کنه فراسن در این عمره هم نمیم من پیمی آشتار نمیم بعدی گردم اما نه ریدم منصرف رو بیام سیاسش نارم شناسنامه و جون اومد نه خب راحته مثلا دور بسن سیمون بعد نیاز شمپینم یا و هم قول بدیم که از این به بعد اگه سهام و فراست هر کاری هر چیز دیگه بخوان زندگی نوید و هر مشکلی ایجاد کنه پشت هم اصلا چند میاریم برم مقصرم اصل تا خون بیریم چی از اولش چه موردی از اولش پشت هم نورسیم اگه روز اول خونون جواب بتانه برهمه احترامشونه چی نگه داشتیم بیشتر اونه باعث رو بین بی احترامی رو هر کاری چیزی بی واقعا بی بعضی موقع میتونم من دون تو مقصری از موقع گفت خیلی گفتی ما مقصرم ولی برام نه با هم دیگه مقصر بودیم خب ولی خیلی زد کاش بلقیس باختون برد ولی بازم میترسم بلقیس من نمیگم بلقیس مثلا زینه برید واقعا همیشه خونه دوست داشته همیشه تونه خیلی خواست اما بیشتر موقع تحت تاثیر سهام قرار گرفت یعنی بیشتر هم خودم به سهام ترس داشت من همین الان بخوایم بلقیس رو بیاریم بلقیس قبول نیست اصلا به هیچ وجه قبول نمی‌کنه من زنی هم ورسی هم با هم بیاد به خودی به سهام میترسه نه من میام دا اون بعدش خیلی در مورد تایید داگه زندگی اینه خیلی خرابه با اپراتون معمل چند یه مایه نومه کاش برات نمیده برای که زیبای خیلی هم زیبا بده خیلی همسه که توش میده سه بزنی اول بریم سطح اول ها سر که زیبا بزنیم میده صبرین هموش بس که دوشیم الان تمامی تمام هلیولی هم وقتی که مثلا بیاییم الان هیچ چیزی از این مشکلات نیست نه راحت زنی میشه پیگیری نشد حالا هم گذشته وقتی خداوند خواهد میشه با همین الان وقتی که اکسیژن با پزشک حتما با حتی یه چیزی که با تلاش کنیم با هم کاری امروز به هم سنده پروگرام کار کنیم کار کنیم واقعا کاری بیشتر هر چیزی مشکل داره با هم کار کنیم Ahora, para empezar. Şöyle bakmayacağım. Harika malzemeyi. Bakın ben
بگیره پس بگیره بگیره رایی یه سختی یعنی؟ همین چون سن خوب نیست خوش رایی با خانه خودم میگم به مهاجم قرقیزستانی رو شنیدین؟ همون ماجرا که کجا دیگه؟ رو بهش سفر والا ولی ما یه آیه سفر والا میگم خبرتش بیارم دامشون پارش کنم خب خبرم بیارم İşte ben bir ama. İşte ya. عزیزم آبرای پیامون زیبا درستش بگیم خب
به نتیجه عیدش خوبی؟ سلامتی؟ خبر؟ خوبی؟ سلامتی؟ خوبی؟ سلامتی؟ دارم خبر؟ سلام خوبی؟ خوبه سلامتی؟ خبر چی وقتی شما تیبون هست؟ خب تو بنا ببرم. خوبی زیبا؟ خبر چی؟ خوبه؟ چی؟ معنی کنه؟ نه مادی هم نمار رکوده بود آیا بیا چهار تا چی؟ برم ببشی بیایید یک کاری کرده بیا یاد کنم نه این همزن شستی نه؟ آه شست فرشون الا بعد سر آماده نشده روی چونه حافظوسه ببشی گفتم تا تمیز شدی همزن شستی رابلیله نه دست خبر چی کی؟ چی جا خوبی؟ سلامت؟ سلامت ستا چه بید حامد؟ محمد حالا بس می شهر تا خردیم دارم برای در نارم نخردیم میگه برای جدید زیبا بیم خیلی زیبا خشم انشاءالله بپاس زبادت چه وانوی تو سر چرا آمده بود تا برای وقت زیبا موندم که طبعا که مچه نه یا مریم ای بانگاه خیلی ماشین همیشه موشه لال هسته شاید خبر چی که نیست یه نه یه چی سری شوشتی نه اصلا در جیر هم عروسه عروسی؟ عروسی چی؟ عروسی کی؟ سلام کی؟ سلامت برای زنی عروسی بابا به کاستون خرکن چای بکنم؟ اصلا چای بکنم دارم؟ دارم نه جشن اینجوره فقط دنبال یعنی چند روز دنبال میشناسم محمد فقط خسته و بیم دست رفته بودم سه میشناسم یعنی نمیشه میرم خب بنام محمد سیتونه خوبه؟ قربون بندی انگار با خوابی تازه بریسم بقید گشت هست یا الا خوشی بریسی خب سلامتی بریسی قربون سلامت بشد خیلی چی داشت در انجام بگم محمد اومد سلام سلام خبر عزیزم هر وقت شما برید تا یه میرو به خوبی همیشه به خوبی هر چه خبر محمد محمد آقا محمد سلام ببر من بگم بیا بیا بقید ما بیا بقید ما بقید بقیدم بیا محمد بقید بقید ما بقید بیا بقید برو ماشین دوره برو ماشین بازی برو با ماشین دوست برو خب بیست شاخه چیکه خیلی دست بیده Te la operator. Bravo la operator. خیلی دست بیده خیلی چی پیچم نه زیبا جشن نیوی ما گینت تا سهام نیرنه چون یه سهام مخالفتی کنه خیلی زیتا با روسی کنیم ما اشکم تا یه هفته بریم مسافرت خب ما یه همه سخت کشیم اینا با یه جدید چیه مظهری عقدی بکنیم ها همه یه هفته بریم مسافرت که حالا ها ما بزرگوان خیلی خسته بودیم این شاید یعنی و چند خوبی روز دنبال شناسامه نقد خوابیم این طرف شناسامه ما قایم مونه قبلی خمونه تیمونه فرانسه نخمون
من چی راستم میاد همون صابونه با 5 خواهد آوریم که اون سرا Yani من جا سرا روم فرانسه دکتر میخواد نه باید به روستا تیم این فامیل رو زنه زمین زمانش بود یا روستا اون تیم حالی زندگی کنه خودتی شاخوی شانده راحتی پس خیلی بیه همون مونه تو خونه یا نه؟ استفاده فروتره خیلی چی کنید؟ بدن اینجا خواهید ماست معمولی و سینو ساعت بگید اعتراض میاده پیجم اینجا داره کنید بعد واسه چه میخوای سرس بسونی؟ Hava mısın? Hatta tuban bu başı. Zaten ne doğru. Tabii bu. Biz ne böyle yaptım ama tunan hatta alfasam hadi var tunan bir şey zaten yok. آقا محمد بیا بقید محمد بقید محمد Ya sen adamın ne uğraşı bırak değişken. Ben bir bakım ses besleyi bana. Çay خرید؟ Siva fikrim بیشتر تی دویی تو نه؟ نیاز اونم یعنی برنش. اون هم موقعی میره کار نیستش یا İşte bu tabi برنش. هم Adam موقعی yani میره de ne oluyor? Orada yatsa tek manyan برنش. محمد بیا محمد بقید نیاز بغل مو محمد بغل مو خب میشناسه. بیا چونو زیبا نار خریدی؟ از نار هیچ نخرده چیز خوشی خیلی گوست نشه تا دان من برو برم نبیارم برم. خیلی عروسی کنیم. سلامتی. بیشتر باید تاستوی نمی‌خوام داره. ما کنه بیت با همین بچه بس هم سری کنیم. اصلا ما هم سری را بده. Bena, برای عروسی کردیم. یه دکتر خوش راه دارم. جبران تفسیر بسازی. ما همین چند وقت سوالی پرسیم به همه حالا تو خواهم بدیم واسه خواهم نمیابیم چه نتیجه هم خواهم یکی رو بردیم. خیلی مثلا خرج کردیم چه دارم یه چی رو بردیم یه چی نمیده هلا شما عروسیش نه تایی دکتر خوبی بریم برای مشکل به خود بیامدی خب یه خب مشکل دست آمدی نه آقا شرمنده ما بریم کردیم نه دست در نکنه زیبا دست در نکن با عکسی با همش اصلا نه نخواستیم بیه داره ناچاری من زیبا کاره امروز سبت اول برن چه ببخش محمد سایت تو ببخش چطه بیا برا این ماشین رو به جای که چی عوض میکنی فقط عشقش شده نه کلا داریم پولیه توی خوشحالی که در روز کنیم به زنده راحت داشته بود هستیم با نه در بیرون با کار برده کار قبل شد تکرار نکنیم Yok yani müsaade edin. Yok yani şöyle bakıyorsun. محمد بیا
بیا محمد آقای افتاد رو فرمایید بیا نه بیا بدت شوی دوم کرو دست در نکنه خب نوش جونه ما ما خب خیلی صبح که اون لباس بسونیم خب خب دیگه آنشو هم داره میره یعنی خب تا خیلی جواسی رو تا مستوى خوزی با هم بریم جد لباس بسونیم لباس من چه روزی شد آها خدیجه هنوز تا تام برم شما میاد خب یا سختم دارم میرو بینام باشه میره از شما میره خب محمد الو خدیجه بیو سلام خوبی؟ الو خوبی؟ بس میرو زش نیستن جوابم خیلی خوبیم اونم مو نه اما آشوس نمیرو آشوس نمیرو اما صبح با برای من خواهند لباس بسون درخواست نیم یه روز تا مثلا لباس بسونیم لباس بسونیم درست سنده یا لباس بسونیم نه باید لباس باش میرم سن خدا میرسم زیبا خدا بستم براستی بیا میرو باش شام امروز بازی رو امروز تا تیتی پای لازم کنم نامر من تیتی پای سن لازم کنم خب زن خوش فیلم بدون ساعت ما بیا بالشه چنان لعنتی افتاد یه نواری فقط داخل جوری خواهد داخل آره کاری نه آسان نه خواهم بده شما دی خود دیگه هم نواسان امونه بودی ما به نام ترسید پکی؟ میتونستم قبلیت استرس شپک کنم وای ها دیوان بلا مصبر زدتش نکو بابا نه گلی ما ایش کردیم نه تاسه گرایی سه ایش کردیم قربونه دا برای زنیست قربونه بزرگی خورد سلام گم لایکون لایکون من بعد زیپ خبر خبر کت بدم بایسته بینام رو دیگه سرجر نمه بلیچی بینام رو الان به داخل خیابون یه کاری داشت انجام بده همین عقل زور منظر ایتیم وقت بجر برم چیه ماما؟ چیه؟ جانم دیگه بدم بلند کن جانم ماما جان جان مامانه ماما بخواد بخواد یا بخواد منی برند واسطه میکنم
جایش یه قدر باید تا یه ساده مورد بریم بغلم خزه سیلا داخل کلبه ایمان ها هوا بخوری نسرده ها خوبه یه چند وقت بیام آی بکنیم در وقتی بالا مردم قد شکنن بخاطر سرده میخواد بونه خیلی خواسته بونه چیه؟ همه از آن خیلی؟ خیالی خیلی این طرف خیلی گشنه ایه بینیدی؟ خیلی هرچی بینیم دستش خیلی بیا بز ما یه اسمی کنیم بقیم برای دویجا خوبی دادن محمد بنید راه محمد بله چی خواستی بلنده بومده زمان بینیدی؟ محمد محمد تا بینید دقیقه بشی میخواه بینم خواه بینم لا میخواست از بعدن با اسمش الان وقت چه ریکتشینه؟ چه؟ ماشین چه بیا از دیبا؟ محمدی خیاطه بیا وای الو کن بابا الو کن بابا الو بابایی تو خاطر هر روز سلامی نیست در آبی هم روزی چی من هم بازی شد الو محمد الو امیدی روشن داشت. چه؟ ماشین خیلی بگم بدونی داره برای من سرمان داره خوشگیله نمیدونم که سیمه دست ندارم چه سیمه؟ لبزبازه جوانم بیا محمد بیا یا اصاب اصلا شاید مردم خود ما هم تا حالا نمیدونستن که یه همچین پدیده‌های عجیبی در ایشون با من خوشه خامشی بیدارمش مولازی هم و افتخار ما فقط نگیم نیروهای مسلح ایران بگیم نیروهای مسلح اسلام که ما هم مفتخریم بیم و هم خیلی دمتون گرم به افتخار خودتون متشکرم حالا که آقا ملک خیلی درجه ایست کرد قصه ابراهیم رو برامون من که مست شده بودم اصلا حواسم دیگه به خودم نبود یه روز نصف نام دوستانم بیان همراه با
باور کنید ممنون قربان انگار بسم الله الرحمن الرحیم. این مقدمه رو داشته باشید. این مقدمه خیلی مهمه، همه جا داره. این شیخ الانبیا اون قطبه. همه دوستان خودشون ابراهیمی ماند. همه پیغمبران حضرت ابراهیم با ادتایی کنم که احمد تو بلایلی به سلیم آورد و الان به زندانه. چه زندان؟ ها. با قرآن تایی نداشته. یه بار دویش فقط التماس شد به آزادشان، ولی دوباره وقتی اینقدر اذیت موچه از طرف سهام اومد اینقدر ناراحت ها بیرون به نام درسه این من بود او زیرون او بارون سرما اینقدر داغون بیرون وقتی برنامه بیرون رسیم بود مجبور میشته ببین آزادش کنیم نه آزادش کنیم اگر یکی ندارستن از آزادش کنیم خب را الو مخواب من بله باش خیزا شدم؟ نه ببین شد خودم اینجا خیزا شدم واسه به چه احساس بودیش روشن کنم تکسیلی بر پایم نه میخوام اشکالی هم نرمید یه لایت شد 5 دقیقه زمین دوباره بریسیم هیچ هم میگه هوا ایرز کرده من بدم به خور خور بس میشه آخه شما کاری